امروز روایت بلاگری رو میشنوید که به طمع اموال همسر سابقش خودش و خانوادش رو به دردسر بدی میندازه. نه بخشیدمش نه فراموش کردم، سپردم به دست خالقش. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید اول این ویدیو رو لایک کنید و تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به تهران. 13 شهریور سال 1402 خانومی با کلانتری شهر زیبا تماس میگیره و گزارش قتل یک مرد 50 ساله رو اعلام میکنه. پلیس هنگام ورودش به منزل این مرد 50 ساله با جسد خونینش که روی زمین افتاده و با ضربات چاقو به قتل رسیده مواجه میشه. همین کافی بود تا پلیس تحقیقات رو از همون لحظه شروع کنه و بعد از اینکه دستور بررسی دوربین‌های مداربسته رو گرفتن، بلافاصله دوربین‌های ساختمون رو بررسی کردن. امیر 50 ساله به تازگی رئیس یکی از شعبات بانک تجارت توی شهر زیبا شده بود و از ازدواج اولش با خانومی به اسم ساناز صاحب یک دختر 16 ساله به اسم سانیا بود. اما ساناز از امیر جدا شده بود و امیر با خانم دیگه ای ازدواج کرده بود. ساناز و سانیا رابطه بدی با هم نداشتن، اما سانیا نسبت به پدرش کینه بزرگی به دل داشت، چون عصبی بود از تصمیمی که پدرش برای جدایی از ساناز مادرش گرفته بود و تحمل ورود یک زن تازه وارد به عنوان نامادری رو نداشت. سانیا بعد از جدایی پدر و مادرش مجبور بود با پدرش و نامادریش مدت طولانی رو زندگی کنه، اما خیلی دووم نمیاره و پدرش تصمیم میگیره اون رو به ترکیه بفرسته تا توی یک مدرسه شبانه روزی تحصیل کنه و وقتی 18 سالش شد اون رو برای ادامه تحصیل به کانادا بفرسته. امیر توی ازدواج دومش هم شکست میخوره و از همسر دومش هم جدا میشه. بریم با ساناز، همسر اول امیر، بیشتر آشناشیم. ساناز مترجم زبان ترکیه و تدریس هم میکنه. عضو یک خانواده شلوغه که حاشیه‌های خیلی زیادی دارن. تا جایی که اطلاع داریم پدر خانواده فوت شده و ساناز 5 تا خواهر داره و این 5 تا خواهر رابطه خیلی خوبی با هم ندارن. همچنین شایعاتی در مورد رابطهشون با مادرشون هم وجود داره که این خواهرها نسبت به مادرشون فوق‌العاده بی‌عاطفن و مادرشون رو رها کردن. از طرف دیگه روابط این خواهرها 0 و 100. بعضی وقتها به قدری جلوی بقیه ابراز علاقه به هم میکنن که اطرافیان شاخ در میارن از اینکه چقدر احساسات بین این خواهرها رد و بدل میشه. اما متاسفانه بعضی وقتا هم به بزن ختم میشه روابطشون و مدت طولانی با هم قهر میکنن. نمیشناسمش، به کسی که نمیشناسم خیلی قهر کردم که الان میخوام آشتی کنم. و متاسفانه غیبت کردن و پشت سر هم حرف زدن توی این خانواده طبیعیه. یکی از خواهرهای ساناز به اسم آنا از بلاگرهای معروف اینستاگرامه که در واقع بهش میگن بانوی تبریک ایران. تبلیغات متفاوت این بلاگر باعث شد توی اینستاگرام به شدت دیده بشه. در واقع پول میگرفت و تولد مردم رو با گویش خاص خودش و چرب زبونی تبریک میگفت. تولد داریم. چه تولدی؟ بله، امروز میخوایم تولد آقای جونکوک رو تبریک بگیم. فکر کردیم فقط ایران سلطان ستون بوتون داره، تو کره جنوبی سلطان ستون بوتون نداریم. انسان خوشتیپ اکچری های کلاس گفتن از اون جذابه لعنتی شهریور ماهی خاص خوش هیکل، گفتن هم کیوته با اون تتوهای خوشگل رو دستش. آقای جونکوک گفتن زیادم از آن بارو دونستی ابرمر، درست کره‌ای ولی آرمیا همه دوست دارن. بله، قطعا خیلی هاتون حداقل یک بار توی اینستاگرام با این بلاگر مواجه شدین. 5 سال پیش روزانه 250,000 تومان بابت هر تبلیغ دریافت میکرد و روزانه بین 5 تا 6 استوری برای تبریک تولد مردم میذاشت. همسر اول آنا فوت شده و از ازدواج اولش 2 تا پسر بزرگ داره و مجدداً ازدواج میکنه و فرزند سومش رو که یک دختره به دنیا میاره. قبل از ازدواج مجددش به خاطر شایعاتی که در رابطه با مرگ همسرش به وجود اومده بود، همراه با ساناز ایران رو به مقصد ترکیه ترک میکنن. ساناز هم با مرد دیگه آشنا میشه به اسم محمد و ازدواج مجدد میکنه.
طبق گفته نزدیکانشون این دوتا خواهر توی ترکیه دچار مشکل میشن و مشکل درست میکنن و درگیر میشن و بزن میکنن و متاسفانه دیپورت میشن و برمیگردن ایران. البته خیلی نمیشه به گفته های اطرافیانشون اعتماد کرد، چون با این روابطی که این خانواده با بقیه دارن احتمال اینکه اطرافیان حقیقت رو نگن زیاده. بعد از برگشت این دوتا خواهر به ایران، آنا بلاگری توی اینستاگرام رو شروع میکنه و توی اون دوره تب بلاگر شدن توی ایران به شدت زیاد بوده و طبیعیه که ساناز هم به تقلید از خواهرش شروع کنه به پیج زدن و از روزمرگی‌هاش برای مردم بذاره و تلاش کنه مخاطبینش رو افزایش بده تا اون هم مثل خواهرش دیده شه. اما متاسفانه خیلی موفقیت آمیز براش پیش نمیره. همچنین ساناز از ازدواج دومش با محمد صاحب 2 پسر میشه، مهزاد و کیبار، 12 و 7 ساله، که متاسفانه پسر کوچیکترش کیبار چون نارس به دنیا اومده بوده دچار مشکلات جسمی و مغزی زیادی بوده و چیزی که ساناز رو به عنوان یک مادر اذیت میکرد حرفهای فامیل و عزیزانش در رابطه با مشکلات کیبار بود. فامیل معمولا نادیدش میگرفتن یا پشت سرش حرفهای بدی میزدن در رابطه با اینکه بچه ساناز معلوله و ساناز با نمایش دادن کیبار داره تلاش میکنه از این بچه پول در بیاره و گدایی کنه. عمل میخواد بره و برایشون بیهوش میخواد بشه. حتما براش دعا کنید دوستان. کیباری که خیلیا تحقیرش کردن، خیلیا از مشکلش به دهن آوردن، بارها با دهنش باز گوشمون شنیدیم بوده که گفتن فلانی رو میشناسی، همین که به بچه معلول داره، یا گفتن که چی دیگه پارسال مریض شدم به خاطر این حرف، گفتن من با پای نمیدونم چیه کیبار میرم گدایی. واگذار کردیم به امام رضا و خدای کیبار. با دخترش از ازدواج اولش یعنی سانیا دورا دور در ارتباط بود، اما بعد از اینکه با محمد ازدواج میکنه رابطهشون شکراب میشه و سالها با هم قهر میکنن. جالبه که به فالوورهای اینستاگرامش به هیچ عنوان نگفته بود از ازدواج اولش یک دختر بزرگ داره و بعد از مدت طولانی توی سال 1402 از دخترش توی استوریهاش رونمایی میکنه و فالوورهاش تعجب میکنن که این دختر تا امروز کجا بوده، اما به هیچ عنوان هیچ توضیحی بهشون نمیده در رابطه با اینکه توی رابطه اولش چی گذشته و چرا توی این مدت با دخترش قهر کرده. در واقع جریان این بود که سانیا از ترکیه برگشته بود و از دست امیر پدرش عصبی بود. میگفت بابا خسیسه، پول نمیفرسته، برام توی ترکیه خونه نمیگیره. از طرفی هم دلش نمیخواست با پدر و نامادریش توی یک خونه زندگی کنه. برای همین تلاش کرده بود که رابطش رو با مادرش ساناز درست کنه تا ساناز قبول کنه سانیا بیاد با اون و محمد توی یک خونه زندگی کنه. در این حین امیر مدام با ساناز که همسر سابقش بود تماس میگرفت تا در مورد مشکلات و معضلات سانیا باهاش صحبت کنه و این موضوع محمد رو خیلی اذیت میکرد که چرا ساناز همسر من باید مدام با امیر همسر سابقش صحبت کنه و هیچ دلیلی برای این تماس‌های تلفنی نمیدید. در نهایت سانیا با پدرش قهر میکنه و به خونه ساناز و محمد نقل مکان میکنه و تصمیم میگیره به هیچ عنوان دیگه به خونه پدرش برنگرده. همه این مشکلات باعث شده بود که سانیا و ساناز و محمد با همفکری هم برای طمع به اموال امیر نقشه شومی بکشن. هنوز مشخص نیست که مغز متفکر این برنامه ریزی در واقع کی بوده، اما منابع زیادی اعلام کردن که سانیای 16 ساله تصمیم اصلی رو گرفته و برنامه ریزی های اصلی این نقشه توسط اون بوده. یک شب بعد از اینکه شامشون رو میخورن حرف از ارث و میراث امیر میشه که بالاخره در نهایت به سانیا میرسه و همین موضوع باعث میشه که این 3 نفر وسوسه بشن برای اینکه سانیا زودتر از موعد به ارثیه خودش برسه و از همونجا نقشه قتل امیر رو میکشن. توی صحبت‌های سانیا کاملا مشخص بود که خونه مستقل خودش رو توی ترکیه میخواد و از طرفی ساناز هم بدش نمی اومد
از این ارث و میراث دخترش و اموال شوهر سابقش چیزی عایدش شه تا بتونه پسر کوچیکش رو درمان کنه، سر و سامونی به زندگیش بده و جلوی بقیه خواهرهاش عرض اندام کنه. محمد قرار بود ماشینشون رو عوض کنه و یک ماشین جدید بخره. به واسطه یکی از دوستانش با مردی آشنا میشه که توی صحبت‌هاشون اون مرد که اسمش علی بوده به محمد میگه من یک زیرخاکی پیدا کردم و این زیرخاکی یک گردنبند قدیمیه، ولی من نه عتیقه شناسی میشناسم، نه کارشناسی، نه کسی که بتونه این عتیقه رو به قیمت از من بخره و من به شدت لنگ پولم و هیچ شغلی الان ندارم، برای همین مجبورم ماشینم رو بفروشم. علی ادعا میکنه گردنبند زیرخاکی که پیدا کرده حدوداً 1 کیلو وزن داره و الان برای اینکه بتونه هزینه‌های زندگیش رو تامین کنه پیش یکی از دوستانش به اسم حمید که نقاش ساختمونه میره سر ساختمون رو کار میکنه. محمد با شنیدن این موضوع گوشش تیز میشه و بعد از اینکه برمیگرده خونه تمام صحبت‌هاش با علی رو به ساناز همسرش منتقل میکنه و وقتی ساناز متوجه این موضوع میشه از اونجایی که علاقه شدیدی به طلا داشته به محمد میگه این فرصت خوبیه، ما نباید این عتیقه رو از دست بدیم، میدونی چقدر میارزه؟ ثانیه 16 ساله وقتی متوجه این موضوع میشه به مادرش ساناز میگه صبر کن ارثمو بگیرم، بهت انقدر پول میدم که یه خونه برای خودت بگیری، بتونی اون گردنبند رو هم بخری، اما همه اینا به این بستگی داره که از شر بابا خلاص شیم. با محمد مشورت میکنن و محمد بهشون راحت ترین راه رو پیشنهاد میده، البته از نظر خودش. بهشون میگه بهترین راه اینه که مدارک و اسناد مهم امیر رو بدزدیم و با جعل سند همه رو به نام سانیا کنیم و بعد انتقالشون بدیم و اقدام کنیم برای فروش کل املاک امیر. اما در واقع هدف سانیا چیز دیگه ای بود. اون میخواست از دست پدرش خلاص شه. برای همین به ساناز و محمد پیشنهاد میده آدمکش اجیر کنن تا پدرش رو به قتل برسونه و اینجوری سانیا به صورت رسمی و قانونی صاحب ارثیه خودش میشه و بعد از اینکه به ارثیه‌اش رسید پول آدمکش‌ها رو پرداخت میکنه و بقیه اموال رو در اختیار مادرش و ناپدریش محمد میذاره. محمد و ساناز بالاخره تصمیم خودشون رو میگیرن و دنبال آدمکش میگردن تا این نقشه شومشون رو عملی کنن که محمد یاد علی میفته، همون مردی که قرار بود ازش ماشین بخره و به شدت هم لنگ کار بود هم لنگ پول. خیلی هوشمندانه باهاش قرار میذارن توی خونه خودشون و بهش میگن ما مایلیم که اون عتیقه‌ای که پیدا کردی رو ازت به قیمت بالاتری بخریم. علی هم اون گردنبند عتیقه رو با خودش به خونه اونها برده بود تا یه نگاهی بهش بندازن و اگر واقعا قصد خرید دارن همونجا کارو تموم کنن. اما محمد زیرکانه بحث رو عوض میکنه و بهش میگه اوضاع کاری چطوره؟ کار جدید پیدا کردی؟ اوضاع مالیت بهتر شد؟ علی هم بهش جواب میده نه متاسفانه، همچنان در به در کار و پولم. محمد همچنان ادامه میده و بهش میگه یک پیشنهاد کاری خوب برات دارم. از اونجایی که گفتی اوضاع مالی خوبی نداری، اگر این کار رو قبول کنی پول خوبی توشه. جریان ارثیه سانیا رو و مشکلاتش با پدرش امیر رو برای علی توضیح میده و بهش میگه اگر امیر حذف بشه 2 میلیارد تومان گیرت میاد و متاسفانه علی بدون اینکه فرصتی برای فکر کردن از این خانواده بخواد قبول میکنه، ولی بهشون میگه من به تنهایی نمیتونم این کار رو انجام بدم، اگر ایرادی نداره دوستم رو هم بیارم تا کمکم کنه. محمد مانعی نمیبینه و قبول میکنه که علی دوستش حمید رو، همون نقاش ساختمونی که با هم سر ساختمون میرفتن و کار میکردن که اوضاع مالی بدی داشت رو هم با خودش همراه کنه. همون شب یک قرارداد بین سانیا و علی نوشته میشه بابت خرید گردنبند و پرداخت 2 میلیارد و هیچ اشاره‌ای به موضوع دیگه‌ای نمیشه و قرار بوده بین خودشون بعد از اتمام کار پول بهشون پرداخت شه. مبلغ ناچیزی رو به علی و حمید میدن تا کار رو شروع کنن و از طرفی هم علی گردنبند رو پیش ساناز میذاره تا ساناز اون رو به کارشناس نشون بده
و این یک تضمینی برای ساناز و سانیا باشه تا خیالشون راحت باشه علی و حمید امیر رو به قتل میرسونن. و بعد از نقد کردن ارثی دستمزد علی و حمید پرداخت میشه و اگر مایل بودن این خانواده بابت گردنبند هم مبلغی رو پرداخت میکنن و اون رو میخرن. اگر هم راضی نباشن و قصد خرید نداشته باشن گردنبند رو پس میدن. علی میره سراغ دوست و همکارش حمید و جریان رو براش توضیح میده و میگه ما قراره وارد خونه رئیس بانک بشیم، اسناد و مدارک مهمش رو بدزدیم و برای اینکه تنبیه بشه یه کتکی هم بهش بزنیم و از خونه بیایم بیرون و همه ماجرا رو برای حمید توضیح نمیده. حمید وقتی متوجه میشه پای پول وسطه با جون و دل قبول میکنه، اون هم در ازای 150 میلیون تومان. و علی بهش نگفته بوده قرار پول بیشتری گیرشون بیاد و قصد داشته با 150 میلیون تومان همه چیز رو تموم کنه و حمید هم در جریان نبوده که قراره به زودی دست به قتل امیر بزنه. برگردیم به روز حادثه. خانومی که با پلیس تماس گرفته بود و گزارش قتل امیر رو داده بود در واقع خواهر امیر، عمه سانیاست. وقتی همکارهای امیر متوجه غیبتش توی محل کار میشن با خونه تماس میگیرن اما جوابی نمیگیرن. برای همین با خانواده امیر تماس میگیرن و خواهر امیر برای اینکه از سلامتی برادرش مطمئن بشه به خونه برادرش سر میزنه، اما با جسد برادرش روی زمین مواجه میشه که غرق در خونه. پلیس توی بررسی فیلم‌های دوربین‌های مداربسته متوجه میشه قبل از حادثه دختر مقتول وارد خونه شده و بعد از اینکه از خونه خارج شده در خونه رو باز گذاشته. دقایقی بعد 2 مرد با کلاه و هودی و دستکشی که به دست داشتن وارد ساختمون میشن و این پوشششون برای پلیس سوال برانگیز بود چون الان فصل تابستونه و هیچکس هودی نمیپوشه. اون 2 نفر به راحتی وارد ساختمونی شده بودن که درب ورودیش باز بود و با 16 ضربه چاقو به قلب و گردن رئیس بانک اون رو به قتل رسونده بودن و بعد از ساختمون خارج شدن. پلیس کاملا اطمینان داشت که قتل کار این 2 نفره. مسیر تردد این 2 نفر رو بعد از خروجشون از ساختمون دنبال میکنن و متوجه میشن نزدیک به یک ایستگاه اتوبوس با یک مردی قرار گذاشتن و صحبت کردن. اون مرد محمد، همسر دوم ساناز بود. باز گذاشتن درب اصلی ساختمون به واسطه سانیا که الان با مادرش ساناز و ناپدریش محمد زندگی میکنه و ملاقات اون 2 نفر با محمد برای پلیس به معنای این بود که این یک توطئه خانوادگیه. برای همین سانیا دختر مقتول و محمد ناپدریش دستگیر میشن و راز این پرونده افشا میشه. سانیا توی اظهاراتش میگه امیر مرد خسیسی بود، در حق من و مادرم بدی کرده بود و من کینه شدیدی ازش به دل داشتم. وقتی مادرم من رو باردار بود پدرم پسر میخواست و وقتی متوجه شد جنسیت بچهش دختره مادرم رو کتک زد و جداییشون باعث آسیب‌های وحشتناکی به من شد. قصد داشتم از پدرم انتقام بگیرم و ارثیم رو ازش بگیرم و برای خودم و مادرم زندگی خوبی رو بسازم. بعد از اعترافات این دختر مادرش هم دستگیر میشه و توی بازجویی‌هاش عنوان میکنه که مهندس کامپیوتره و توی ترکیه تحصیل کرده، از پدری روس و مادری ایرانی به دنیا اومده و الان ساکن ازمیره و برای این به ایران برگشته که بتونه پسرش رو درمان کنه. همچنین به پلیس میگه من یک نابغه بودم که شوهر اولم اجازه ادامه تحصیل به من نداد. ازدواج مجدد کردم و از ازدواج دومم یک پسر 7 ساله و 12 ساله دارم و الان هیچ خبری از پسرهام ندارم چون موقعی که دستگیرم کردید اونها رو تحویل بهزیستی دادن. هیچ مشکل مالی نداشتم و جنایت رو صرفاً به خاطر پایان دادن به اذیت و آزارهای امیر انجام دادم، نه به خاطر پولش. مدتی قبل دخترم که سالها با من قهر بود به خونمون برگشت، ولی این بار با پدرش قهر کرده بود و از من خواست
تا با ما زندگی کنه. امیر همسر اولم مدام با من تماس میگرفت و جلوی در خونم بود و اصرار میکرد که همسرم محمد رو ول کنم و دوباره با امیر ازدواج کنم. برای پایان دادن به این اذیت و آزارها و مزاحمت‌هاش تصمیم گرفتم چنین جنایتی کنم و الان حاضرم همه چیز رو گردن بگیرم تا محمد آزاد بشه. برای همین با پلیس همکاری میکنه و اون 2 نفر آدمکشی که اجیر کرده بود رو به پلیس لو میده. علی و حمید هم 2 مهر ماه در شاهین ویلای کرج دستگیر میشن. بعد از دستگیریشون توی بازجویی‌هاشون خیلی تلاش میکنن خودشون رو بیگناه جلوه بدن، اما در نهایت اعتراف میکنن. 1 میلیارد پول زیادی بود و فکر میکردیم قضیه یک تنبیه ساده است و قراره طرف رو جوری بزنیم که فلج بشه، اما بعداً متوجه شدیم که مأموریتمون قتله. برای اینکه کسی شک نکنه یک قرارداد سوری نوشتیم بابت فروش گردنبند عتیقه که تحت هیچ شرایطی گیر نیفتیم و بعداً خانواده مقتول نتونن زیر حرفشون بزنن. بر اساس قراردادی که تنظیم کرده بودیم قرار بود خانواده مقتول برج 7 به ما 2 میلیارد پرداخت کنن که اول سهم حمید 150 میلیون تومان بود و بعد از اینکه قضیه لو رفت و همه چیز رو متوجه شد نفری 1 میلیارد به همون میرسید. به ما وعده داده بودن که اگر 1% گرفتار بشید ما خودمون دیه رو پرداخت میکنیم و شما رو آزاد میکنیم. اون 2 نفر وسوسه شده بودن، از طرفی عذاب وجدان هم گرفته بودن. شیر یا خط میندازن تا خیالشون راحت شه بابت کاری که دارن انجام میدن، اما از بخت بدشون سکه به سمتی میفته که باید کار رو تموم میکردن و باید مأموریت قتلشون رو به پایان میرسوندن. همچنین میگن سانیا و ساناز قرار بود بابت یک آشتی کنون سوری به بانک محل کار امیر برن و بعد از اینکه این پدر و دختر آشتی کردن امیر رو راضی کنن تا اجازه بده دخترش سانیا دوباره بره با پدرش توی یک خونه زندگی کنه و ثانیه کلیدهای خونه رو بگیره و به اون 2 نفر تحویل بده. صبح روز بعد کلیدها رو به دست اون 2 نفر میرسونن و 10 صبح اون 2 نفر میرن درب خونه امیر تا وارد خونه شن. قرار بود اون 2 نفر توی خونه پنهان شن تا امیر از محل کارش به خونه برگرده، اما کلیدهایی که به اون 2 نفر داده شده بود به در ورودی نمیخورد. برای همین علی و حمید با ساناز تماس میگیرن و بهش میگن ما یه مشکل داریم، این کلیدا مخصوص این قفل نیست، الان باید چی کار کنیم؟ ساناز بهشون میگه یکم تحمل کنید، دخترم و پدرش توی مسیر خونن. در ادامه میگن وقتی سانیا و پدرش به خونه رسیدن سانیا در اصلی ورودی ساختمون رو برای ما باز گذاشت، اما درب دوم همچنان قفل بود. این بار دیگه واقعا منصرف شده بودیم و میخواستیم برگردیم، اما همون لحظه ساناز با ما تماس گرفت و گفت دخترش سانیا بهش زنگ زده و بهش گفته منتظره تا پدرش بخوابه تا از خونه خارج شه و در رو برای این 2 نفر باز بذاره. در نهایت وارد خونه شدن. سانیا اتاق پدرش رو به اون 2 نفر نشون میده و خودش از ساختمون خارج میشه. وقتی اون 2 نفر وارد اتاق امیر شدن و میخواستن کیف مدارکش رو بردارن، دست یکی از اون 2 نفر به وسیله برخورد میکنه و یه صدا ایجاد میشه که باعث میشه امیر از خواب بیدار شه و با این 2 نفر درگیر شه. این درگیری در نهایت به 16 ضربه چاقو به گردن و قلب امیر ختم میشه که حمید اظهار میکنه اصلا قرار نبوده با خودشون چاقو ببرن و قرار نبوده بهش آسیبی بزنن و اون فقط قرار بوده چند ضربه به سر و پای امیر وارد کنه، در صورتی که متوجه میشه علی با خودش یک طناب آورده و اون رو دور گردن امیر انداخته و داره فشار میده و از حمید میخواد که با چاقویی که روی زمین افتاده به گردن امیر ضربه بزنه. وقتی کارشون اونجا تموم میشه با محمد توی ایستگاه اتوبوس قرار میذارن و از اونجا به سمت خونه ساناز حرکت میکنن و توی خونه بعد از اینکه صحبت کردن بهشون میگن لباسهاتون رو عوض کنید تا شناسایی نشید و به هر کدومشون
مبلغ 1,000,000 تومان بابت کرایه و وسایلی که خریده بودن پرداخت میکنن. قرار بود دستمزدشون رو به صورت دلار یا به صورت طلا از این خانواده دریافت کنن، اما دستگیر میشن و به هیچ عنوان اون روز رو نمیبینن. یکی از قاتلین میگه از مرگ خیلی میترسیدم و برای همین وقتی دستگیر شده بودم اوایل اعتراف نمیکردم، اما بعد از اینکه مدتی رو توی بازداشتگاه گذروندم فهمیدم خیلی تنهام و ممکنه هیچ وقت رها نشم و الان تنها آرزوم اینه که زودتر اعدامم کنن. محمد هم توی بازجویی‌هاش اظهار کرده به هیچ عنوان قصد کشتن امیر رو نداشتن و برنامه‌شون فقط سرقت مدارک برای جعل اسناد بوده و اون 2 نفر سر خود دست به قتل امیر زدن و محمد از همه چیز بیخبره. با وجود گذشت 1 سال و 3 ماه از این پرونده تا امروز خانواده ساناز به هیچ عنوان در رابطه با این پرونده صحبت نکردن. از اونجایی که هیچ واکنشی هم نشون ندادن، هر بار کسی توی پیج خواهر ساناز ازش در رابطه با این پرونده سوال میپرسه بلاک میشه. یکی از دوستهای نزدیک خواهر ساناز، همون آنا که مشغول به بلاگریه، ادعا کرده که از آنا شنیده خواهری به اسم ساناز نداره و نمیخواد هم داشته باشه و تا امروز پیگیر خواهرش هم نشده و 2 بچه‌های ساناز همچنان توی بهزیستی هستن. دیگه فهمیدم توی مجازی چیا واقعیان چیا واقعا دروغن و برای اثباتشون هم تلاش کردم، ولی یکی که خواب باشه بخوای بیدارش کنی راحت میشه بیدارش کرد، وای به اون روزی که طرف خودشو بزنه به خواب هرگز نمیشه بیدارش کرد. لطفا لایو من راجع به خودم صحبت کنید، خودم سوال کنید. نمیشناسمش، به کسی که نمیشناسم خیلی قهر کردم که الان میخوام آشتی کنم. 2 پسرهای ساناز توی بهزیستی هستن و هیچ حکمی برای متهمین این پرونده هنوز صادر نشده. احتمال میره 2 قاتل اصلی حکم اعدام بگیرن و بقیه افرادی که توی این پرونده مشارکت داشتن یا قتل رو برنامه‌ریزی کردن حبس طولانی مدت بگیرن. دلم به شدت برای این 2 پسر بچه سوخت، چون توی یک شب خواهر و پدر و مادرشون رو از دست دادن و اصلا نمیدونن آیا دوباره شانس زندگی کردن با این خانواده رو خواهند داشت یا نه. مقصر اصلی این پرونده واقعا کی بود؟ محمد، ساناز یا سانیای 16 ساله؟ و قطعا مظلوم ترین شخصیت های این پرونده اون 2 پسری هن که الان توی بهزیستی هن. خیلی دوست دارم صادقانه نظرات واقعیتون رو در مورد این پرونده بدونم و ممنونتونم که تا این لحظه کنارم بودید و اگر این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید و ویدیوهای قبلی رو به هیچ عنوان از دست ندید و مرسی.